دیوار صوتی چیه؟ آیا میدونید چه زمانی دیوار صوتی شکسته میشه؟ مافوق سرعت صوت یا همون سوپرسونیک به سرعتی میگن که از سرعت صوت هم بیشتر باشه. واحد سرعت مافوق صوت ماخه و به تعداد ضریب سرعت میگن. تو این وضعیت تنش‌های شدیدی به بدنه هواپیما وارد میشه و به همین دلیل هر هواپیمایی قادر به انجام این مانور نیست. این حالت وقتی اتفاق میفته که خلبان مسیری رو با سرعت صوت پرواز میکنه و بخواد سرعت رو به بیشتر از سرعت صوت افزایش بده. یکی از مانورهای جالب جت‌های نظامی شکست دیوار صوتیه. در این مانور خلبان مسافتی رو با سرعت صوت پرواز میکنه، یعنی 340 متر بر ثانیه. تو هوای خشک و نزدیک سطح زمین هرچی ارتفاع بیشتر بشه دما و چگالی هوا کمتر و سرعت اون کاهش پیدا میکنه و همراه با امواج صوتی تولید شده توسط موتورها و حرکت بدنه در هوا پرواز میکنه. از اونجایی که سرعت هواپیما با امواج صوتی برابره، این امواج به تدریج به هم فشرده میشن و چگالی زیادی رو از انرژی در اطراف هواپیما ایجاد میکنن. کنترل هواپیما در چنین شرایطی لحظه به لحظه سخت‌تر میشه. به خاطر همین خلبان پس از مدتی سرعت هواپیما رو به بیشتر از سرعت صوت افزایش میده و از این سد صوتی عبور میکنه. این همون لحظه ای که میگن دیوار صوتی شکسته شد. در این لحظه انرژی انباشته امواج صوتی در قالب موج ضربه‌ای منتشر میشه. اگر خلبان در حال عبور از مناطق مسکونی باشه، این انرژی باعث لرزش شدید شیشه ها و شکستن اونا میشه. یا حتی اگه شخصی تو معرض امواج ضربه‌ای به طور مستقیم قرار بگیره، احتمال از دست دادن شنوایی و پاره شدن پرده گوشش خیلی زیاده. البته قدرت این موج به طول زمان پرواز تو سرعت صوت یعنی 1 ماخ و ارتفاع هواپیما از زمین بستگی داره. اگر بخار آب در هوا به اندازه کافی وجود داشته باشه، در لحظه شکستن دیوار صوتی ریز قطرات آب چکالیده میشه و ابرهای موضعی رو تو اطراف بالها و دماغه ایجاد میکنه. شکسته شدن دیوار صوتی حتی هنگام پرواز یه شاتل هم دیده میشه. به دلیل تولید امواج ضربه‌ای تو سرعت‌های حدود سرعت صوت، خلبانا سعی می‌کنند فقط مدت کوتاهی تو چنین سرعت‌هایی ترانسونیک پرواز کنند و خیلی زود از دیوار صوتی میگذرن. چون پرواز تو این سرعت‌ها نیروی خیلی زیادی به موتور وارد میکنه و میزان مصرف سوخت رو افزایش میده. امواج حاصل از حرکت هواپیما یا صدای تولید شده در اثر حرکت هر بار تو سرعت‌های زیر سرعت صوت از هواپیما دور میشن و به گوش شنونده میرسه. اما با رسیدن هواپیما به سرعت صوت این صداها دیگه فرصت دور شدن از هواپیما رو نداره و کلاً تو جلوی هواپیما جمع میشن. با گذر از سرعت صوت صدای چند ده برابر شدن از حرکت هواپیماها با هم به گوش میرسه که مثل یه انفجار شدید یا صدای رعد و برق وحشتناک به گوش میرسه. اولین بار خلبان آمریکایی به اسم چاک ایکر با انجام اصلاحاتی روی یه بمب افکن قدیمی اون رو به 4 موتور موشکی مجهز کرد و رو بیابون‌هایی در آمریکا بعد از جدا شدن از هواپیمای مادر به پرواز در اومد. بعد از چند ثانیه پرواز هواپیمای پرتغالی رنگ ملقب به X1 به صورت گلاید خلبان 4 موتور موشکی خودش رو روشن کرد و بعد از چند لحظه صدای رعدآسا تو آسمون شنیده شد که همون نتیجه شکستن دیوار صوتی برای اولین بار تو جهان بود. در این آزمایش سرعت این هواپیما 16 ممیز 1 ماخ بود و با ورود به عصر جت
رویای شکستن دیوار صوتی و پا گذاشتن به سرعت صوت به واقعیت تبدیل شد. امروزه هواپیمای بدون سرنشین توسط ناسا با سرعت 10 برابر صوت یعنی 10 ماخ پرواز میکنند. طبق گزارش ارتش آمریکا در حال توسعه یه هواپیمای جت مافوق صوته که میتونه تا 5 برابر سرعت صوت پرواز کنه. یعنی سریعتر از یک گلوله که معمولاً با سرعت 2 ماخ یا 2 برابر سرعت صوت حرکت میکنه. شکستن دیوار صوتی در کل میتونه مخرب باشه. هر چیزی که از سرعت صوت فراتر بره بوم صوتی ایجاد میکنه. یه هواپیما، یه گلوله یا نوک یه شلاق نرم میتونه این اثر رو ایجاد بکنه. همه اونها یک ترک تولید میکنن. این تغییر فشار ایجاد شده توسط بوم صوتی میتونه خیلی مخرب باشه. خیلی ممنون که تا انتها با من همراه بودین. لطفاً ویدیو رو لایک کنید و اون رو به اشتراک بذارین و دکمه سابسکرایب رو فعال کنید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.